سلام، امروز میخوام شما رو با یکی از هموطنان خوش‌ذوق بستنی‌ساز ایرانی که اهل اصفهان آشنا کنم. اینجا بستنی فروشی ایشونه و در پشت این مغازه بستنی فروشی کارگاه تولید بستنی وجود داره. همون که در پشت سر من میبینید آقای محمد جوادپور در حال تولید بستنیه. ایشون اینجا هم بستنی ایتالیایی میسازه و هم بستنی سنتی ایرانی. حالا بقیه ماجرا رو از زبان خود ایشون جویا میشین. سلام، خسته نباشید. سلام، خیلی خوش اومدین. من سالیانی سال تو ایتالیا در شهر روم زندگی میکنم و کارگاه تولید بستنی سازی دارم. این کارگاه تولید بستنی سازی من هم بستنی سنتی ایرانه و هم بستنی های ایتالیایی که تعداد زیادی مغازه بستنی فروشی در مرکز روم هستن که اینا بستنیشون رو از من میان خریداری میکنن و در اون محل ها به فروش میرسونن. و بستنی ایرانی، نه بستنی ایرانی استقبال بسیار زیادی شده و این مشتری من روزانه همه اونا از من این بستنی سنتی ایران رو خریداری میکنن. منظور مشتری زیادی روش هست. پس ما میتونیم الان بریم ببینیم یکی دوتا از این مغازه؟ بله بله، من آماده هستم. بله بله، بریم که بریم. توکل به خدا، بریم بریم. همه این بستنی هایی که اینجا میبینین من ساختم. اینم بستنی زعفرونی سنتی خودمونه که اینجا مشتری های خیلی زیادی داره و مصرف میشه. بریم یه بستنی فروشی دیگه. این هم یکی از میدونای مهم رومه که چند تا رستوران درش هست که بستنیش رو از من میگیرن. Tutto bene. Diciamo qui con il nostro amico Muhammad sono diversi anni. سالهای زیادی که با محمد کار میکنیم و الان 15 سالی میشه که فقط ایشونه که بستنی های رستوران های ما رو تامین میکنه. بستنی این بستنی ساز ایرانی واقعا حرف نداره. اینم بستنی فروشی ایتالیایی که نزدیک واتیکان بستنی ایرانی میفروشه. این هموطن اصفهانی بستنی ایرانی رو با زعفرون و کرم و پستو و وانیل و گلاب تهیه میکنه. این بستنی واقعا خوشمزه است. من هر موقع از این منطقه رد میشم حتما میام اینجا تا بستنی ایرانی بخرم. اما سالهای زیادی که در مغازمون بستنی سنتی ایرانی میفروشیم. تمام مشتریان ما عاشق این بستنی هستن. حتی گردشگران خارجی زیادی هم طرفدار بستنی ایرانی هستن. واقعا هیچی جای بستنی خودمون رو نمیگیره. حتی در ایتالیا، اونم در کنار این همه بستنی‌های متنوع ایتالیایی، بستنی سنتی ایرانی واقعا یه چیز دیگه است. حمید معصومی نژاد، خبرگزاری صدا و سیما، روم. جای همتون خالی.